وقتی اعلام میکنیم به مشتری که ریمپ ECU شما با دامپای اصلی انجام میشه و کپی کاری نیستش، منظورمون اینه. یه ECU لیفان از شهرستان برامون ارسال شده، CG200 امروز به دستمون میرسه. ما قبلش برنامه‌شو داریم، یعنی اصلا نیازی نیستش ما ECU به دستمون برسه که بخوایم برنامه، چون ECU لیفان اینا قابلیت خوندن نداره و قفله و باید حتما دامپ اصلی این ECU ها رو داشته باشید تا بتونید برنامه ریزی کنید، که ما الان توی این سیستم دامپ اصلیشو داریم، دقیقا مال CG200 و مال شرکت سازنده ECU هم هستش. زمانی که اینو ما داریم خیلی راحت میتونیم قبل از اینکه اصلا ECU رو به دستمون برسه کار کنیم. دامپ میره توی برنامه وینورز، دقیقا همون دامپ، این دقیقا بین مال 125 که قبلی رو کار کردیم. حالا میریم روی دامپ 200cc. از این مشکلات پیش میاد دیگه. یه دفعه میریم روی دامپ 200cc رو پیدا بکنیم، گذاشته بودیم توی این دیگه. دامپ 200cc رو باز بکنیم، 100% اورجینال هم هستش، همونجور که اول وینورز موقعی که میخواستیم بازش بکنیم دقت بکنید، ببینید زمانی که بازش میکنیم اینجا زده 100% اورجینال. یعنی این برنامه دست نخورده است، فابریک و چیزیه که خود شرکت سازنده میرزه. جدول ریمپشه، تمام این جدول 6 تا جدولی که توی این ECU لیفان هست همه بر اساس سال ساخت موتور تغییر میکنه و در آخر خروجی فایلمون روی ECU ارسالی شما ریخته میشه. یعنی ما آخر سر این فایل با پروگرام مخصوص روی ECU شما رایت میکنه. پس نگران این نباشید که ECU رو برای ما میفرستید، اگر طولانی هم میشه مطمئن باشید یه برنامه درست درمون واسهتون میزنیم. اینجوری نیستش که یه فایل کپی داشته باشیم